سلام گرم و صمیمانه. سایل عادل‌الله هستم با همکارم نگار نادری با برنامه دیگری از برای آزادی زندانیان سیاسی. با ما همراه باشیم. آرمیتا گراوند 17 ساله روز یکشنبه صبح مهر ماه 1402 هنگام حرکت به سمت مدرسه‌اش در ایستگاه مترو میدان شهدای تهران بابت عدم سرکردن مقنعه و حجاب اجباری در داخل واگن مورد حمله و ضربه یک نیروی امر به معروف قرار گرفت و با پرتاب و خورد دادن وی به عقب سرش به لبه در خروجی قطار برخورد کرد که بیهوش و به کما رفت. جمهوری اسلامی با دروغ‌های فراوان تلاش کرده که به کما رفتن آرمیتا را ناشی از افت فشار و یک سانحه عادی نشون بده، ولی بلافاصله خانواده و همراهان آرمیتا به شدت تحت فشار و تهدید قرار گرفتند که این خودش به وضوح نشون میده که به کما رفتن آرمیتا به خاطر افت فشار خون نبوده، بلکه مورد حمله حجاب‌باران جمهوری اسلامی قرار گرفته و در حال حاضر گزارشات متناقضی از وضعیت آرمیتا وجود داره. بعضی رسانه ها معتقدند که این مرگ مغزی هنوز اعلام نشده به طور رسمی، ولی رسانه های حکومتی مثل تسنیم اعلام کرده که مغز آرمیتا گراوند قطعی شده و همچنین در رسانه های خبر هستش که در صورت صحت مرگ مغزی آرمیتا به دستور خامنه‌ای پیکر آرمیتا را مخفیانه و در سکوت کامل و با کنترل شدید نیروی اطلاعاتی برای خاکسپاری به کرمانشاه انتقال بدن. امروز همراه هستیم با سمیرا حقوقی، روانشناس و فعال حقوق بشر، تا نظر وی را در این مورد داشته باشیم. خیلی خوش اومدین سمیرا حقوقی به برنامه برای آزادی زندانیان سیاسی. خبرهای متناقضی در مورد مرگ مغزی آرمیتا همجور که شنیدید در رسانه هستش و همینجا این سوال پیش میاد که چرا هنوز هیچ خبرنگار و یا خبرگزاری نتونسته به درون اتاق یا بیمارستانی که آرمیتا در آن بستری بوده و یا هستش حضور داشته باشه و حتی به طور رسمی خبر مرگ مغزی آرمیتا در رسانه اعلام نشده؟ سلام. من به نظرم میرسه که خب رژیم اسلامی یک بار، نه فقط یک بار، چندین بار این تجربه رو داره که جوانان رو با ضرب و شتم به دلایل مختلف، حالا بعضی ها در زندان بر اساس شکنجه، بعضی ها مثل ژینا، مثل آرمیتا در خیابان برای حجاب مورد ضرب و شتم قرار داده و خب اونها بیمارستان رفتن، موجب مرگ اونها شده و هزینه های بسیار زیادی رو داده رژیم اسلامی و میدونه که مردم خشم خواهند داشت در مقابل چنین اتفاقاتی. و خب سال گذشته در مورد مهسا ژیرا امینی این تجربه رو دارن و میدونن که خشم عمومی برانگیخته میشه در مورد دخترانی که در خیابان هستن و تنها جرمشون از نظر جمهوری اسلامی نداشتن حجاب اجباریه. لذا به نظر میرسه که خب نمیخواد اون اتفاق سال گذشته بیفته. در همین زمان رژیم در یک وضعیت بسیار متزلزلیه، مشروعیت خودش رو در مقابل مردم از دست داده، مشروعیت بین المللی خودش رو از دست داده. خب هر اتفاقی در این جامعه میتونه منجر بشه به یک انفجار بعدی و یک خشم عمومی بعدی و خب رژیم داره تمام تلاشش رو میکنه که این خشم رو سرکوب بکنه و اخبار رو به صورت قطره چکانی بیرون بده. یک بار میگه مرگ مغزی اتفاق افتاده، یک خبرگزاری دیگه میگه تایید نشده، به خانواده خبرهای متناقضی رو میدن، احتمالا خانواده رو تحت شکنجه و تهدید قرار دادن که نتونن مکالمه بکنن، نتونن با دیگران صحبت بکنن. حتی بستگان آرمیتا رو هم تحت شکنجه و فشار قرار دادن که نتونن صحبت بکنن و خبرگزاری ها. و خب اینها همه به نظر من نشون دهنده پایه های متزلزل و ترس حکومت به واسطه این که میدونه که مشروعیت نداره، از نیروهای خودشون ریزش کردن و دیگه به دنبال این بازی های حکومتی هیچ کس نیست و اقبال نشون نمیدن مردم که بخوان حمایت بکنن. مسلما این خشم عمومی حکومت رو میترسونه و اونها تمام تلاششون رو دارن میکنن که اتفاقی که سال گذشته افتاد و ما در یک پروسه به اسم انقلاب ژینا رفتیم اون اتفاق تکرار نشه. خب شما در مورد هزینه هایی که
دولت جمهوری اسلامی در سال گذشته به خاطر قتل دولتی مهسا امینی رو روبروی خودش دید، چرا بعد از این همه اتفاقات همچنان حمله فیزیکی به زنان داره اتفاق میفته؟ ببینید، حجاب برای جمهوری اسلامی یک سمبوله، یک سمبولیست برای سرکوب زنان، یک سمبولیست برای شمایل اسلامی حکومتی در این کشور که خب میخواد که این شمایل رو نگه داره، به واسطه اینکه اگر که حجاب از سر زنان برداشته بشه، زنان در عرصه های عمومی و جامعه حضور فعال پیدا بکنن، خب رژیم اسلامی دیگه رژیم اسلامی نیست، باید سرکوب زنان ادامه پیدا بکنه. و خب همواره هم همسران مختلف خامنه ای بارها گفتن که حجاب خط قرمز ماست، به خاطر اینکه این سمبل اجتماعی برای سرکوب زنان از یک رژیم میساژن زنبیزار ضد زن خب بعید نیست و مسلما اونها پافشاری میکنن و درس گرفتن از تجارب قبلی برای افرادی است که به صورت منطقی فکر میکنن و میخوان که یک استراتژی رو برای رسیدن به یک هدفی برای تعالی جامعه استفاده بکنن. ولی به نظر نمیرسه که رژیم اسلامی تفکر استراتژی منطقی برای گذر از شرایط فعلی داشته باشه یا اینکه از اساس قصدی برای تعالی جامعه داشته باشه. لذا سرکوب، ضرب و شتم، ضد زن بودن همچنان خط مشی جمهوری اسلامی خواهد بود تا زمانی که جمهوری اسلامی است و تا زمانی که قصد داره که شمایل اسلامی بودن رو بر این جامعه نگه داره و سرکوب زنان رو نگه داره و به عنوان یک حکومت اسلامی در این سرزمین بخواد حکمرانی بکنه، به نظر نمیرسه یا حداقل متاسفانه به نظر من نمیرسه که تغییری در فرایند رفتاری سران حکومتی و خب افرادی که تحت نظر اونها هستن ما ببینیم. خب یه سوالی که پیش میاد این که طبق گزارشات که در رسانه اومده، خامنه‌ای دستور داده که مخفیانه پیکر آرمیتا رو به شهر دیگه به دور از محل زندگی خودشون انتقال بدن. این یعنی چی؟ چرا در سکوت و با کنترل شدیدی که از طرف نیروهای اطلاعاتی داره انجام میگیره این انجام میگیره و میدونن که نمیتونن این کار رو کنن، ولی چرا رژیم همچنان تلاش میکنه که این رو در سکوت و بیخبری انجام بدن؟ ببینید، از نظر من این تک خبر که خامنه‌ای دستور مستقیم داده نشونه ضعف و شکست خامنه‌ای است که از پیکر بی جان یک دختر 17 ساله من چنان هراسی دارم که دستور مستقیم میدم که پیکر بی جانش رو به یک شهر دیگری ببرید، شاید که پایه‌های متزلزل قدرت من بیش از این نلرزه. من به نظرم میرسه که این ترس حکومته و خب همونطور که گفتم میدونن که مشروعیتی ندارن و از طرفی میدانند که حمایتی هم حتی از سرکرده های خودشون در مقابل تجمع احتمالی بعدی نخواهند داشت، یعنی نیروهای اونها هم تا یک جایی میتونن از حکومت حمایت کنن، تا یک جایی تطمیع حکومتی برای این نیروها جواب میده، ولی پس از اون این نیروها هم به خودشون میان میگن خب ممکنه که فرزند بعدی خانواده فرزند من باشه، ممکنه که دختر بعدی از خانواده من باشه و من نمیتونم همراهی کنم در چنین جنایتی. به نظرم میرسه که اگر که این خبر خب درست باشه و خامنه ای دستور مستقیم داده باشه، خامنه ای به نظر میرسه که شکست خودش رو اعلام کرده در مقابل مردم و به وضوح اعلام کرده که من از این تجمعات، از اتحاد مردم ترسیدم و تا به تحمل یک خیزش بعدی رو این حکومت نداره، به واسطه اینکه هم تا همین امروز هم در سال گذشته هزینه های بسیار دادیم و مشروعیت ما تا جای بسیار زیادی از بین رفته، چه در جامعه خودمون چه در جوامع بین المللی، و به نظر میرسه که این سرکوب ها دست و پاهای آخریه که جمهوری اسلامی داره میزنه برای اینکه خبر
کشته شدن یک دختر جوان رو مخفی نگه داره و اونها و افراد نتونن به مجامع بین المللی این خبر رو برسونن و افراد جامعه نتونن به یک خیزشی منجر بکنن این اتفاق دهشتناکی که برای این دختر افتاده. با تشکر از حضور شما و وقتی که در اختیار برنامه برای آزادی زندانیان سیاسی گذاشتیم. ممنونم از شما از دعوت. آرمیتا گراون رو فراموش نمی کنیم. این جنایت ها رو نمی بخشیم و نه فراموش می کنیم. برای توی کوچه رخ زیدن، برای ترسیدن به وقت بوسیدن، برای خواهرم، خواهرت، خواهرامون، برای تغییر مغزها که پوسیدن، برای شرمندگی، برای بیپولی، برای حسرت یک زندگی معمولی، برای کودک زبال گرد و آرزوهاش، برای این اقتصاد دستوری، برای این هوای آلوده، برای ولیعصر و درختای فرسوده، برای پیروز و احتمال انقراضش، برای سگهای بیگناه ممنوعه، برای گریه های بیوقفه، برای تصویر تکرار این لحظه، برای چهره ای که میخنده، برای دانش آموزا، برای آینده، برای بهشت اجباری، برای نخبه های زندانی، برای کودکان افغانی، برای این همه برای غیر تکراری، برای این همه شعارهای تو خالی، برای آوار خونه های پوشالی، برای احساس آرامه. نیلوفر حامدی راوی قتل دولتی مهسا ژینا امینی عکس مهسا را در کما منتشر کرد. الهه محمدی گزارش خاکسپاری مهسا را در سرقس انتشار داد. خبرنگارانی که برای گزارش جان باختن مهسا امینی جان خودشون رو به خطر انداختن و در این راه آزادی خود را از دست دادن به 25 سال زندان محکوم شدند. بنا به گزارش رسانه‌های حکومتی، شعبه 15 دادگاه انقلاب اسلامی پس از رسیدگی به پرونده الهه محمدی به 12 سال و نیلوفر حامدی به 13 سال حبس محکوم شده. مطابق این حکم، مجازات ارشد 7 سال زندان برای نیلوفر حامدی و 6 سال زندان برای الهه محمدی قابل اجرا می باشد. در اعتراض به احکام صادره علیه این دو خبرنگار شجاع، جمعی از دانشجویان دانشگاه علامه در ضرورت دفاع از حقیقت و اعلام حمایت همبستگی با نیلوفر حامدی و الهه محمدی اعلام کردند. حکومت تلاش میکند تا به بند کشیدن راویانی چون الهه و نیلوفر، حذفشان از حرفه روزنامه نگاری و متهم کردنشان به اتهاماتی مضحک، روایتهای دروغین خود را جایگزین حقیقتی کنند که با قلم این روزنامه نگاران افشا شد. در این جنبش روایتگری صلاحی شد که ساختار دروغینشان توان ایستادگی در برابر آن را نداشت. امروز الهه محمدی و نیلوفر حامدی به ما یادآوری می کند که حقیقت پنهان نمی ماند و نمی توان آن را از بین برد. تصویر نیلوفر الهه با لبخندهایشان می رود تا بنیان آنچه که می گوید به شهر و دانشگاه ایدئولوژی زده جمهوری اسلامی خوش آمدیت را بلرزاند. اکنون با تمام روزها و سالهایی که به نیلوفر حامدی و الهه محمدی معتبر شده، زندگی هایی که سلب شده و بیدادگاه هایی که برپا شده، راه آزادی با وجود چنین کنشگرانی از بیرایه ها عیان‌تر شده است. همچنین انجمن صنفی روزنامه‌نگاران استان تهران با نگارش بیانیه احکام صادره علیه الهه و نیلوفر رو محکوم کردن و این انجمن محکومیت دو روزنامه نگار نامورده رو نشان دهنده وضعیت دشوار فعالیت حرفه‌ای روزنامه نگاری در ایران دانستن. سه‌شنبه دوم آبان ماه 8 تن از فعالان صنفی فرهنگیان استان فارس توسط قاضی شعبه دادگاه تجدید نظر استان فارس به حبس تحصیلی و مجازات تکمیلی محکوم شدند. طی روزهای اخیر عبدالرزاق امیری، زهرا اسفندیاری، ایرج رهنما، افشین رحمجویی، مژگان باقری،
غلامرضا، غلامی کندازی، محمد علی زحمتکش و اسخر امیرزادگان توسط قاضی شعبه 37 دادگاه تجدید نظر استان فارس در مجموع به 34 سال حبس تعزیری و 4 سال حبس تحت نظارت قضایی و همراه مجازات تکمیلی و تبعید محکوم شدند. از میان این فرهنگیان در حال حاضر اسخر امیرزادگان در حال سپری کردن دوران حبس تعزیری 8 ماه خود از بابت دیگر پرونده قضاییش هستش. نایب عسکری زندانی سیاسی پس از درخواست واخواهی و برگزاری چند جلسه دادگاه حضوری مجددا به اعدام محکوم و حکم دوباره اعدام این زندانی سیاسی روز دوشنبه 24 مهر ماه به او رسما ابلاغ شد. او پیشتر به صورت غیابی از سوی شعبه دوم دادگاه انقلاب اسلامی ارومیه به اتهام محاربه به اعدام محکوم شده بود و از ابتدای سال جاری این زندانی سیاسی در 6 نوبت برای حضور برگزاری جلسه دادگاه به شعبه دو دادگاه انقلاب اسلامی ارومیه منتقل شده. آخرین جلسه دادگاه نایب عسکری در تاریخ 5 مهر بدون حق داشتن وکیل تعیینی برگزار شده است. بله، جان بازداشت شدگان، جان زندانیان سیاسی در خطره. کمیته مبارزه برای آزادی زندانیان سیاسی لیستی از بازداشتیان زیر حکم محارب و اعدام و تعیین منتشر میکنه. این لیست هفتگی به روز میشه. از تک تک شما بینندگان برنامه میخوایم که کمک کنیم که جلوگیری کنیم از اعدام معترضین. صدای زندگی باشیم و صدای فریاد آزادی تمام آنها باشیم. در پایان برنامه میخوام یادی کنم از ریحانه جباری که در 3 آبان سال 93 در اوج جوانی و خاطر دفاع از خود در مقابل متجاوزگر به چوبه های دار جمهوری زن ستیز اسلامی سپرده شد. یاد ریحانه گرامی. اخبار و گزارشات خودتون رو از طریق شماره تلفنی که در پایین صفحه ملاحظه میکنید و همچنین از طریق راه‌های ارتباطی برای ما ارسال کنید. منتظر نکات، پیشنهادات شما در پیش بردن بهتر برنامه هستیم. تا برنامه دیگری از برای آزادی زندانیان سیاسی برای شما بهترین راه رو آرزو میکنم. کسانی که بیداری کتک هم زدن و در آزار هم فروگذار نکردن